هی چطورید رفقا؟ اسم من هست کیودی پای. بچه امروز خیلی خوشحالم. چرا؟ چون میخوایم بازسازی شده یه تخت جمشید یا همون پرسپولیس رو با هم ببینیم. من همیشه آرزو اینو داشتم که تخت جمشید رو برای یه بارم که شده نسخه بازسازی شدهش رو ببینم. همیشه آرزو میکردم اگه یه روزی ماشین زمان به دست بیارم، اولین کاری که میکنم اینه که میرم توی همون 2000 سال پیش، 2500 600 سال پیش تا به کوروش کبیر سلام علیک کنم. به خشایارشا سلام علیک کنم. وای دارم احساساتی میشم. نه کیودی پای احساساتی نمیشه. کیودی پای افتخار میکنه به سرزمین ایران. خداوند این کشور را از دشمن، از خوشسالی و از دروغ حفظ نماید. این سخن داریوش بزرگه. داریوش بزرگ میگفت از 3 چیز کشور بیم دارم، یکی دشمن، یکی خوشسالی، یکی دروغ. پس سعی کنید که هیچ وقت دروغ نگید. من فکر میکنید چرا از ایران نمیرم بیرون؟ به خاطر اینکه عاشق ایرانم، دوست دارم ایران. درود به شرفت مرد بزرگ. البته تو موقعی که یکی درو نشکونه گونی نکشه رو سرم فعلا تو ایران هستم. نه کیودی پای واقعا حقش این نیستش که گونی کشتش رو سرش. من چیکار میکنی؟ من بهمن. آره عزیزم. مسعود خوبی؟ من توی آمریکا. عمو جانی کی میاد پس؟ عمو جانی ولش کن مادر جیدرو. تخت جمشید تو دوران داریوش بزرگ و خشایارشا و اردشیر اول بنا شد. 200 سالم آباد بوده. اسکندر مقدونی دریوس هم اومد تخت جمشید رو به آتش کشید و نابودش کرد. خار کسه مادر جیده پافت کسه ننش. اوکی رفقا آماده هستید؟ بریم وارد سرزمین پرسپولیسمون بشیم. تخت جمشید. به به بچه نگاه کنید، این نما از بالای تخت جمشیده. ما میخوایم از در اصلی بریم تخت جمشید رو ببینیم. هولی شیت. دروازه همه ملل این اسمش. بچه این ورودی اصلی تخت جمشیده که توسط خشایارشا و پسر و وارث داریوش ساخته شده. کل ارگ روی یه سکوی پلکانی قرار داشته که با یه پرواز عظیم از 111 پله به آن میرسد. این چیزیه که نوشته شده. این مجسمه گاوهای نره خیلی معروفه دیگه، خودتون اگه تخت جمشید رفته باشین همچین کله هایی هستش. این مجسمه های سنگی خیلی عظیمه، خیلی بزرگه، به عنوان نگهبان نمادین شهر گذاشته شده. یعنی این گاوا انگار که مثلا نگهبان شهر بودن. این دقیقاً بچه ها نگاه کنید، این دقیقاً همین خود تخت جمشید تو ایران اگه رفته باشین، این دروازه همه ملله. الان ما روش کلیک میکنیم دقیقاً همونجا رو نشون میده. نگاه کنید چه قشنگ بوده. دیوارا رو نگاه کنید. الان نگاه کنید به چه روزگاری افتاده تخت جمشیدمون. واقعا باید افسوس خورد. یه سری دیوس جاکش میان مثلا رو این دیوارا یادگاری می نویسن. من خار و مادر همشون رو گاییدم که حالا انگار الان یه مدتی دور تا دورش هم یه محفظه شیشه‌ای کشیدن که کسی نتونه دست بزنه بهش. ستون‌ها رو نگاه کنید بچه. این بالاها از چوب ساخته شده، از چوب نمیدونم دقیقاً ولی انگار من شنیدم از یه چوب خیلی قوی، تنه بلوط یه همچین چیزی ساخته شده. این بالاها ستونا رو نگاه کنید. به آدم دوست داره لیس بزنه این ستونا رو. مطمئنم مزه خاک میده. بچه اینجا باید یکم بریم این ورتر، بیشتر بهمون مطمئنن توضیح میده. بچه این مجسمه های لاماسوه، ترکیبی از گاف های عظیم و جسته که بال داشتن و سر انسان. اینا از پرسپولیس در برابر شیطان محافظت میکردن. این ارواح نگهبان اولین بار از کاخهای آشور در عراق کنونی که در حدود 550 سال قبل از میلاد بوده بخشی از امپراتوری ایران شد. این چهره های لاماسو هم بچه ها در دهه های بعد تو هنر مجسمه سازی سلطنتی ایران پذیرفته شده. نگاه کنید دقیقاً همینه که اگه شما توی پرسپولیس یا همون تخت جمشید برین ببینید. وای اینا واقعا بچه ها رنگی بوده ها، اینطوری نیستش که الکی بسازن. به مرور زمان خب رنگ دیگه چندین هزار سال گذشته این رنگا انقدر باد و بارون و طوفان و اینا خورده دیگه. این رنگاش یه کوچولو اگه دقت کنید یه سری رنگایی داره که حالا اینا که انقدر آب ریخته، آب و طوفان شده، اصلا اینجا یه حالت رده های آب مونده روش. من ولتون نمیکنم خارکسا. حالا ببین تو مشکل روانی داری. آقا کی میشه ما بیایم داماد شما بشیم ترتیب آبجیتون رو بدین؟ پاف تو
ننه خاک کس شو بیرون. من توی آمریکام. بچه اینجا هم یه متنی حکاکی شده، نسخه‌های خط میخیه، خط بین النهرین. پادشاه خشایارشا خود را خالق دروازه همه ملل اعلام میکند. اینجا تو این متن نوشته، الان گوشم میدیم. کتیبه های متن را به 3 زبان رایج در بخش های مختلف امپراتوری ثبت کرده: فارسی باستان، ایلامی و بابلی. I am Xerxes, the great king, king of kings, king of the lands of many people, king of this great earth far and wide. By the god Ahura Mazda's favor, I made this gate of all nations. Much has been built in this parsa, which I and my father have built. What now has been built and appears beautiful, all that we have built by the favor of Ahura Mazda, King Xerxes. بریم آقا بعدی. بریم وارد این سالن زیباشیم. آپادانا. این سالن اسمش آپادانا بوده. خیلیاتون این برنامه هم شنیدید اسم آپادانا رو. نگاه کنید حیاتو ببینید. حالا اینجا بچه خیلی سربازا اینا رد می شدن ها. این کلا بازسازی شده. نگاه نکنیم اینجا که فقط خالیه. ایرانه بچه این چشمگیرترین بنای تخت جمشیده. اینجا برای پذیرایی های سلطنتی بوده بچه، خیلی هم بزرگ. پذیرایی هایی بوده بزرگ و لاکچری. اینجا نماینده های مشترک سرزمین های امپراتوری می اومدن اینجا پارتی مارتی می گرفتن. آقای عطابکی رو شما از کجا میشناسی آقای عزیز؟ بچه اینم کتیبه راهبله. این متن بسیار شبیه کتیبه 3 زبانه روی دروازه همه ملل خشایارشاهه. مثل همونه کتیبهش، همینی که ترجمه کردیم، خیلی شبیهشه. This house have I built by the grace of Ahura Mazda. May Ahura Mazda and the gods protect me and my kingdom and what I have built. King Xerxes. به اهورا مزدا نگهدارت مسعود. واقعا اهورا مزدا نگهدارت. خوب جنسی زدی یا. آره آقا، نشه کردم توپ، نیم لول تریاک کشیدم، نیم لول کوک زدم، نشه کردم نشستم اینجا. چی میگی حالا؟ خاک بر سر پدر سگلی پدر و مادر. بچه این نقش برجسته‌های پلکانی 23 کشور امپراتوری رو نشون میده. بچه میگه که با پوشیدن لباس سنتی خودشون می اومدن ادای احترام میکردن به پادشاه هخامنشی. می اومدن تخوالی داریوش بزرگ رو میکردن. وای به به، نگاه کنید چی بودیم ما، چی بودیم. نگاه کنید دقیقا همینه، دقیقا همینه. شت چی شده این یه تیکش؟ چی شده؟ خراب شده یعنی؟ کی کنده؟ کی خورده اینجا رو؟ یا شاید همون زمان جنگ بوده، مثلا این پادشاه ما رو اومدن برای اینکه تحقیر کنن اومدن کندنش. پدر سگا اون رو باید گرفت با کرده بکنم تو دهنش. این انگار بچه میگن خشایارشاه بوده، معلوم نیستش دقیق، یا خشایارشاه بوده یا داریوش، ولی میگن مورخان میگن که انگار داریوش رو داره به تصویر میکشه به همراه پدرش، یا اینکه خشایارشاهه. ستون ها رو نگاه کنید، ستون. به به، ویو رو ببینید بچه، ویو رو ببینید. خودش فرض کنید اینجا سرباز بودیم میرفتیم. چطوری مسعود؟ من چطوری؟ من و مسعود و من اون بالا بودیم. من توی آمریکا. مسعود اینجا داشت تو خوش رو میمالید، من اونجا داشتم ویو رو نگاه میکردم. به من اینجا داشت نگهبانی میداد، فوش میکشید، اصلا دشمن میومد توف خار کسه. توف خار کسه کسلن جنده. عطابکی یه بار مثل آدم بهت گفتم نیست اینجا. توف بخور خار کسه. خیلی ممنون. بریم وارد درشیم. بابا چطوری عزیز؟ چه خبر؟ خوبی؟ چه خبر؟ حالت خوبه؟ اینجا هم بچه ها بخوام بهتون نشون بدم، نگاه کنید کلی ستون هست، 72 تا ستون هست.
اینجا بچه اینطوری نیست همجوری خشک و خالی، کلی تزیین و چیزای خفن توش بوده، کلی جواهرات، تخت، دخترها با سینه‌های برجسته می اومدن اینجا راه میرفتن، کونلخ میرفتن، بر پادشاه هخامنشیان غیر میدادن. یه بنایی بوده. الان مثلا رو بیشتر این ستونا آبمنی شاه پاچیده. ببخشید شوخی میکنم بچه، ولی خب حقیقته، اینا رو دیگه سانسور شده، من ولی سانسور رو باز میکنم میگم. کاخ خشایارشاه، اینجا کاخ خشایارشاه، نگاه کنید بچه، نگاه کنید. اینجا کاخ خشایارشاه بوده. اینجا اصلا می اومدن نخبگان ایرانی می اومدن با ضیافت‌های خیلی خفن ترتیب داده می شده، خادمان و غذا نوشیدنی می آوردن. اینم بچه دوباره عکسش ببینیم، دقیقاً اینه، این کتیبه است. شت، شیر ایران کیودیپای داشته، این گوزنه رو می‌خورده. چه روزگاری افتاده، ولی بازم جذابه. به نظر من باید خیلی نگهداری کنن از این آثار، لذت بخش خودش. من بچه واقعا هوس میکنم برم تخت جمشید، همش آرزومه. مطمئن باشید میرم، شیرازی ها آماده باشن. اینم بچه نگاه کنید، همونه دقیقا همون کتیبه است با کیفیت بالا. اینجا هم عکسش دقیقا همینه، خیلی واقعا قشنگ درست کردن. ما که فیلماشونو یه فیلم واسه تخت جمشید و کوروش و داریوش نساختن، ولی حداقل اینجوری لذت ببریم. اینجا ظروف تزیینی بوده، طلا و نقره بوده، تو طلا و نقره نوشیدنی میخوردن، قشیای مجلل بوده، کوزای شراب بوده، شراب مشتی بوده و شراب شیراز. ما که حالا استفاده نکردیم. بیا بخور آقا. کاخ جنوب شرقی، بریم کاخ جنوب شرقی رو هم ببینیم. بچه کاخ جنوب شرقی اینجا توسط پادشاه و خانوادهش به عنوان یه منطقه مسکونی استفاده می شده. مکان پادشاه بوده، جایی که میتونست دور از هیاهوی سالن و میدانهای تماشاگران استراحت کنه. اینجا جایگاه استراحتش بوده. اینجا تخت خفن بوده، مثلا یه چیزای زیورآلات، مجسمه‌های طلا اینجاها بوده. این خشک و خالی نبوده دیگه. بچه این حیاط هم باغ‌های آرام خانواده سلطنتیه. اینجا باغ خانواده سلطنتی بوده، اما شاه نزدیکترین افرادش هم مثلا می اومدن اینجا استراحت میکردن، نهار میخوردن. اینجا حیاطش بوده، نگاه کنید، چمن و سبزی و اینجور چیزا داشته، بحث میکردن. لباس مجلسی ایرانی، این لباس مجلسی ایرانیه، گردنبند و دستبند و گوشواره و جامه‌های روز میپوشیدن. پلاک لباس با سر شیر بوده. این شیرها نماد قدرت و شکوفایی امپراتوری بودند و بنابراین در مجسمه و جواهرهای هخامنشی به طور گسترده نشان داده میشد. این پلاک طلا با یک شیره که نمیفهمم چیه، تو قیافت ریده. ببند مسعود، من توی آمریکا. گوشواره هم مینداختن، چقدر شیک بوده، با جزئیات نفیس. طلا با منبت‌های سنگی نیمه قیمتی. طراحیش هم یه جورایی شبیه خدای اهورامزدا رو داره به تصویر میکشه انگار. بریم آجی بریم. بچه اینجا تصویر پادشاه به تخت نشسته، قدرت و نفوذش رو نشون میده. یکی از قدیمی ترین بناهای تخت جمشید هم هست، به عنوان اسلحه خانه و خزانه داری و انبار و اینجور چیزا بوده. اینجا انبارشون هم شیک بوده، لامصب. اینم دقیقاً همون جاییه که اگه تخت جمشید رفته باشین میتونین ببینین. نکنین خودشه، فقط بازسازیش کردن. سالن 100 ستون، بریم سالن 100 ستون. این تقریبا به بزرگی آپادانای توسط خشایارشاه آغاز شده و توسط پسر و جانشین او اردشیر اول تکمیل شد. 100 تا ستون داشته، پشماتون بریزه. ستونا رو نگاه فقط. دقیقاً این 100 ستون بوده. هولی شت.
به نابودی کشیده شد. نگاه کن چی شده الان. اشیاءهای خیلی خفنی تو اینجا گذاشته می شده، یه جور نمایشگاه مانند بوده. به به تموم شد آقا، تموم شد. مرسی از علی موسوی که اینو ساخته، این طراحی سه‌بعدی از تخت جمشیدو. دمشون گرم، واقعا عشقن، واقعا لذت بردم. همیشه من آرزو داشتم که این تخت جمشیدو بازسازی شدهشو ببینم. خیلی حال کردم، خیلی حال کردم. خودتونم پیشنهاد میکنم حتما ببینید، لینکشو توی دیسکریپشن میذارم. واقعا ایران چی بود، چی بود. کاش حداقل فارسیشم میذاشتن، زبان فارسیشو، چون حالا بالاخره شاید بعضیا انگلیسی رو زیاد متوجه نشن. اگه بتونن حتما زبان فارسیشو هم بهش اضافه کنن فوق العاده میشه. بچه‌ها مرسی که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید از این گنجینه بزرگ ایران. یه فیلم امیدوارم بسازن درباره این تخت جمشید و ابهت ایران. نمیکنن این کار، نمیکنن، اجازه نمیدن که این ابهت ایران تو سرتاسر دنیا مشخص بشه. یه فیلم و سریال از ابهت ایران بسازن، پشمای دنیا میریزه. مطمئنم یه سری دسته پشت پرده هست که نمیخوان ایرانو خیلی بزرگ جلوه بدم. من مطمئنم دشمنای خیلی زیادی داره ایران. من خار و مادر همشونو گاییدم. من ولتون نمیکنم خارکسا. حالا ببین، اگه شما هم لذت بردید فراموش نکنید که این ویدیو رو لایک بزنید، کامنت بذارید، سابسکرایب فراموش نشه، زنگوله کنارش هم بزنید. اینستای منم دوست داشتید فالو کنید، لینکش تو دیسکریپشن هست. دوستتون دارم. تا ویدیوهای بعدی میبینمتون رفقا. اهورامزدا نگهدارتون. فعلا پیس.